به نام آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان. خیلی از شما عزیزان ذهنتون درگیر این مسئله هست که آیا همسر من میتونه شعله دوقلوی من باشه، یا اینکه با وجود اینکه من متأهل هستم ولی مواجه شدم با شعله دوقلوم و زندگی خوب و عالی دارم، تو اون شرایط باید چه تصمیمی بگیرم؟ خب من یه ویدیو که چند روز پیش به اشتراک گذاشتم در رابطه با اینکه شعله های دوقلویی که متأهل هستن یا شعله شون متأهل هست، یک سری ذهنیت هایی که براتون ایجاد شده بود، فکر کنم جوابش شما عزیزان گرفتید، اما توی این ویدیو ترجیح دادم که پاسخ به سوالتون به این شکل داده بشه. پس تا انتهای ویدیو با من باشید. ببینید عزیزان، بحث شعله های دوقلو همیشه توی همه ویدیوهام بهش تاکید کردم و گفتم اصلا یک بحث متفاوت و خاصه. یعنی حتی اگر شعله دوقلوی شما همسر شما هم باشه، شما یک نوع حس نزدیکی عجیب نسبت به اون شخص دارید. ببینید همسر شما میتونه همدم روحی شما باشه. همدم روحی شما چه کسی هست؟ همدم روحی شما کسیه که باهاتون رفیقه، با هم صمیمی هستین، با هم خوش میگذرونین و حالا چالش هایی که توی زندگیتون با هم دارید خیلی کوچولو و ریزه و با هم طی میکنید اون مسیر و اون چالش ها رو با هم میگذرونید که همیشه هم ما گفتیم اصلا روابط همدم های روحی میتونه یک روابط خیلی راحت‌تر، بی دغدغه‌تر، کم چالش‌تر باشه و توی اون رابطه عشق هست، احترام هست، همه اینا دیده میشه. اما یه نوع درخشش خاص رابطه شعله های دوقلو رو اون چجور بهتون بگم، رنگ و بوی خاص اون رابطه شعله های دوقلو رو نداره و حتی درد و سوز خاص اون رابطه شعله های دوقلو رو نداره. بذارید اینجا براتون راحت ترش کنم. ببینید وقتی که شما با شعله دوقلوتون هستید و با شعله دوقلوتون دارید زندگی میکنید، لحظه هایی که نیست یک چیزی رو احساس میکنید درون خونتون، درون خودتون گم کردید. همسرتون هم هست. یا وقتی که کنار هم هستید، با وجود بودن کنار هم حتی اون حس دلتنگی رو نسبت به هم دارید. یا لحظه‌ای که مثلا یکیتون داره رشد میکنه، خود به خود اون یک نفر دیگه این حس رشد رو درون خودش داره، اصلا انگار با رشد اون بالاتر میره، اگر اون پایین بیاد اون یکی هم پایین تر میره. و این همون انرژی یین و یانگ هستش که ما میگیم باید متعادل بشه، انرژی زنانه الهی و مردانه الهی که اصلا جزء شرایط اتحاد جفت های روحی هست که این دوتا انرژی متعادل بشه. و حالا دقیقاً توی روابط شعله های دوقلو این حسا وجود داره. شعله های دوقلو در عین حال که با احترام کنار هم هستن ولی آینه روبروی هم میشن. مثلا من اگر یه دفعه یه جایی توی رابطم بخوام لنگ بزنم، شعلم به هم میگه، خودم نمیفهمم، خودم نمیبینم، اما اون داره میبینتش. یعنی یک چیزایی رو که من نمیبینم اون میبینه، یک سری چیزایی که اون نمیبینه من میبینم و این همون خاصیت روابط شعله های دوقلوه. اما توی روابط همدم های روحی دقیقاً مثلا اگر من لنگ بزنم، مثلا حتی همدم روحی من با هم همراهی میکنه، میگه مهم نیست، عیب نداره و حتی نمیخواد یه جورایی مثلا، نه که نخواد، مثلا دنبال این نیست که بخواد کمک کنه من این لنگ زدنه رو درستش کنم، همراهی میکنه با هم، همدلی میکنه با هم. مثلا کسایی که رابطه های رمانتیک و عاشقانه رو خیلی دوست دارن، رابطه همدم روحی رو 100% ترجیح میدن به رابطه شعله های دوقلو. ولی توی روابط شعله های دوقلو وقتی که تو مسیرتو داری اشتباه میری، شعله تلنگر میزنه بهت، میگه بیدار شو. حتی تلنگرش انقدر قوی و محکم که رهات میکنه، اصلا بی دلیل من رفتم، خدا حافظ، تو هر کاری دلت میخواد بکن، میره که بیدارت کنه.
و شما که توی رابطه با همسر خودت هستی، با توجه به این چیزهایی که تعریف کردم و ویدیوهایی که از قبل در رابطه با شعله‌های دوقلودی، الان باید خودت تحلیل کنی. ببینی همسرت شعله دوقلود هست یا اینکه نه. خب اگر شعله دوقلود هست، پس قطعا توی مسیر آگاهی و بیداری به هم کمک کنید و مسیر رو خیلی قشنگتر طی کنید. چون الزام نیست که حتما 100% بین شعله های دوقلو جدایی پیش بیاد. یه وقتای شعله های دوقلو با ایجاد همون تلاطمایی که توی زندگیشون ایجاد میشه و طوفان‌هایی که به پا میکنن بدون اینکه حتی جداشن، باعث آگاهی و بیداری هم میشن. ما شعله های دوقلویی به این شکل هم داریم. پس نمیتونیم بگیم 100% باید این مسئله جدایی پیش بیاد. همیشه گفتم مسیر شعله های دوقلو با هم متفاوته. اما حالا اگر عزیزی متأهل هست و احساس میکنه شعله دوقلوش رو دیده، خب ما داریم میگیم مسیر شعله های دوقلو مسیر آگاهی و بیداری و خودشناسیه. اصلا تو مسیر معنوی شعله های دوقلو هستن، سربازان نور هستن. خب وقتی کسی سرباز نور هست و متأهل هست، هیچ وقت نمیاد کارمای خراب شدن زندگی یکی دیگر رو که همسر خودش میشه به دوش بکشه، به خاطر اینکه حالا مثلا مواجه شده با شعله دوقلوی خودش. اصلا این کار رو نمیکنه. و حتی من شعله دوقلوی داستانش رو چند وقت پیش شنیدم. یکی از دوستان عزیزم داستانشون رو برای من تعریف کردن که این شعله دوقلوی عزیز اول شخصی که آقا بوده اما انرژی وجودش مؤنث الهی بوده، مواجه میشه با شعله دوقلوش و هر دو هم متأهل بودن و دقیقاً اون حس درونیش، اون کشش درونیه ایجاد میشه. کششی بوده که اصلا نه ربطی به مسائل جنسی داره، نه، روحشون همدیگر رو میطلبیده. دو تا روح این آهنربا که به هم نزدیک شن و میخوان این دوتا همدیگر رو جذب میکنن. دقیقاً شعله های دوقلو اینجوری هن. و در عین حال که متأهل بودن، وقتی که آقا به هر حال یک جورایی به این خانم، اول که تا چند سال گویا اصلا نمیگه که شعله دوقلوشه، اصلا در رابطه با مباحث جفت رویی این آقا با این خانم صحبت نمیکنه و حتی توضیح نمیده، تا اینکه خود خانم توی مسیر میافته و وقتی که توی مسیر میافته میفهمه که ایشون اون حال و احوالی که داشته یا حال هر شرایطی که داشته به این دلیل بوده که شعله دوقلوش بوده. و باز با همه اینا این خانم در رابطه با این مسئله با همسر خودش صحبت میکنه و اصلا همسر خودش با این آقا در تماس بوده، همدیگر رو میدیدن، در تماس بوده و میگه، یعنی تعهد توی رابطهشون رو این خانم حفظ میکنه 100%. و این یعنی چی؟ یعنی همون آگاهی که یک انسان داره، یعنی همون رفاقتی که با همسرش داره و اجازه نمیده هیچ چیزی رابطش رو بخواد خراب کنه. چون که کسی که توی مسیر آگاهی، توی مسیر معنویت، توی مسیر بیداری قدم برمیداره، به این نقطه میرسه که اصلا شاید باید هر دو شعله مسیر رو طی کنن برای آگاهی و بیداری، ولی به صورت جدا. چون که تسلیم که میشن، دریافت هاشون میره بالا، شهودشون میره بالا، شهودشون فعال میشه و رسالتشون اصلا بهشون نشون داده میشه و میفهمن که چه رسالتی دارن اینجا توی این دنیا، توی این زندگی چه رسالتی دارن و با عشق میپذیرن که حتی این رسالت رو ممکنه بدون هم انجام بدن، اما اتصال بینشون وجود داره و این اتصال باعث چی میشه؟ این اتصال باعث میشه که انرژی، مثلا لحظه‌ای که مذکر الهی احساس کنه که انرژیش داره تحلیل میره، اصلا مؤنث انگار داره تقویتش میکنه، چون ارتباط دارن. یکی پر میشه اون یکی خالی میشه اون یکی میاد پرش میکنه و برعکس، و همه چیز رو درون خودشون به تعادل میرسونن و حتی ارتباطهای خیلی قوی از نظر شهودی و تلپاتی با هم دارن. بعد دقیقاً در رابطه با همین شعله های دوقلو چیزی رو که من شنیدم خیلی قشنگ بود که
در عین حال که دارن همه چیز رو تعهد و همه چیز رو حفظ میکنن و خانوادهشون هم این مسئله رو میدونن که اینا همروح هم هستن، جفتای روحی هم هستن، سعی میکنن که مسیرشون رو قشنگ طی کنن. چرا؟ چون به این نقطه رسیدن که اینا نوری هستن توی این دنیا، عشقی هستن توی این دنیا که اون نور عشقشون هست که به دنیا نور میده. و همیشه من گفتم مثلا شعله های دوقلو وظیفه‌شون آگاهی و بیداریه، هم برای خودشون، همین که هر دوشون این آگاهی و بیداری رو توی جهان گسترش میدن. و این خب یک نمونه خیلی قشنگ دو شعله دوقلو هست که در عین حال که ارتباط تلپاتیکشون با هم حفظ شده و با همین ارتباط ها رو دارن، اما مسیرشون رو هم دارن قشنگ طی میکنن بدون اینکه کارمای رابطه ای رو بخوان به دوش بکشن و یا هر چیز دیگه، و همه چیز رو خیلی قشنگ توی رابطهشون دارن حفظ میکنن. پس اگر اینو تعریف کردم برای اینکه اگر دوست عزیزی متأهل هست و با شعله دوقلوش مواجه میشه، شما هر دوتون وقتی که توی مسیر آگاهی و بیداری قرار میگیرید انگار هندل میکنید همدیگر رو و انگار کمک میکنید به هم برای تعالی و بالا رفتن، هر چقدر هم که دور باشید. اصلا این دور بودن مهم نیست، مهم اون ارتباط معنوی است که بین این دو نفر هست و داره حفظ میشه. هر کاری کنن این ارتباط معنوی وجود داره. و یا برعکس کسی مجرد هست و میفهمه که شعله دوقلوش متأهل هست، خب اونی که تو مسیر آگاهی و بیداری اصلا نه دنبال این میفته که چیکار کنم از هم جدا شم، چیکار کنم که به وصال برسم، چیکار کنم که این اتفاق بیفته، نه، میدونه که مسیرش مسیر خودشناسی آگاهیه و میدونه که باید توی این مسیر قدم درست رو برداره، میدونه که توی این مسیر نباید کارمای چیزی رو به دوش بکشه و میدونه که وقتی که همه چیز رو به کائنات و جهان هستی داره میسپاره، اگر حتی قرار باشه اتحاد و وصال بین این دو نفر پیش بیاد بدون اینکه یکی از این دو نفر دخالت کنه، خود کائنات و جهان هستی این کارو میکنه. خیلی دقت کنید به این حرف من، اینکه مدام تاکید میکنم که عزیزای دلم، ستاره های درخشان، هم سفرهای روحی عزیزم، توی مسیر رها باشید. شعله دوقلوت ازش جدا شده، دیدیش، رهاش کن. تمرکزت رو بذار روی خودت. اصلاً وقتی که تمرکزت رو روی خودت میذاری، خود به خود شعله تو رشد میکنه. وقتی که تمرکزت روی رشد خودت باشه، روی آگاهی و بیداری خودت باشه، خود به خود شعله تو مسیر خودش رو پیدا میکنه. وقتی که رهاش میکنی، به کائنات و جهان هستی اعلام میکنی که من تسلیمم، الان من نمیدونم چه تصمیمی بگیرم، من از هیچ چیزی خبر ندارم، و اون لحظه میگی خدایا من سپردم به تو، سکان زندگیم رو به تو سپردم، تو حرکت بده دیگه همه چیز رو، تو پازل زندگی منو برام بچین، تو نقش زندگی من رو برام نقاشی کن. اون لحظه‌ای که میسپاری و خودت دیگه رها هستی و تمرکزت رو میذاری روی رشد خودت، ببینید کائنات و جهان هستی چی کار میکنه با زندگیتون. ببینید چه دگرگونی های عجیبی توی زندگیتون میبینید که به خواب نمیدیدید، چون تسلیم شدی با عشق، چون اعتماد کردی به خدا. و وقتی که به خدا اعتماد میکنی، محاله که پشتت رو خالی کنه، محاله که بذاره بخوری زمین. فقط کافی بهش اعتماد کنی و رها کنی خواستت رو، هر گونه خواسته ای، و نتیجه این اعتماد رو به زیباترین شکل توی زندگیت میبینی. پس عزیزای دلم، در هر شرایطی اگر شخصی همسرتون هست و شعله دوقلوتونه که چقدر عالی، توی مسیر قدم بردارید قبل از اینکه درد جدایی باعث بشه که شما بخواید توی مسیر بیافتید. و اگر هم نه همسرتون نیست، با شعله دوقلوتون آشنا شده، کارهایی رو که گفتم بکنید. یادمون باید باشه مسیر شعله های دوقلو مسیر شگفت انگیز معنوی هستش که هر کسی تجربهش نمیکنه.
و زمانی تجربهش میکنی که تو در مرحله تکامل و به عروج رسیدن هستی، در مرحله‌ای که زندگی آخر خودت رو داری تجربه میکنی. پس حواست باشه این مرحله رو خیلی قشنگ تموم کنی، با عشق تموم کنی و از تمام چیزهایی که خدا بهت داده لذت ببری تا دیر نشده. دوست عزیزم، امیدوارم که جواب سوالت رو گرفته باشی. برات از صمیم قلب زیباترین و عالیترین مسیرها رو در مسیر عشق و نور و آگاهی طلب میکنم و در نهایت میگم که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.